نور روشنی که در تصویر می‌بینید یک کهکشان دوردست یا یک اخترویش نیست. این یک ستاره در حال انفجاره که از هر ستاره دیگه‌ای توی کهکشانش روشن‌تر شده. تازه این یک ابرنواختر نوع 1A یا 1A هست. یکی از قوی‌ترین انفجارها تو کل جهان. یک ابرنواختر به عنوان پایان یک ستاره در نظر گرفته میشه. میتونه تا 5 میلیارد برابر خورشید درخشندگی داشته باشه. در واقع زمانی که ستاره ابرقول سرخ بتلجوس یک ابرنواختر میشه اونقدر درخشانه که توی روز هم تا 3 هفته میشه دیدش. ستاره شناسان مشتاق رصد این ستاره های در حال انفجارن، چون نکات مهمی از تکامل ستارگان رو ارائه میده و به کیهان شناسان کمک میکنه تا نرخ انبساط جهان رو بر اساس ثابت هابل تا مقدار دقیقی محاسبه کنن. اما جدیداً ستاره شناسا چیز عجیبی در مورد یک ابرنواختر دوردست کشف کردن. دانشمندان مشاهده کردند که یک ستاره بعد از انفجارش باز هم زنده موند. انگار مرگ خودش رو جعل کرده. چطور این اتفاق ممکنه؟ آیا ممکنه این موضوع دید ما رو نسبت به ستارگان در حال انفجار تغییر بده؟ در این ویدیو از پاراگراف به ستاره مرموزی که نباید وجود می داشت می پردازیم. هابل برای اولین بار این ابرنواختر رو در سال 2012 مشاهده کرد. اسمش هم SN2012Z هست و در کهکشان مارپیچی به نام NGC-1309 قرار داره. این کهکشان فاصلش تا ما حدود 120 میلیون سال نوریه. 2012Z یک ابرنواختر نوع 1A هست و انفجار یک ستاره کتوله سفیده. یک کتوله سفید زمانی تشکیل میشه که یک ستاره با جرم 0.07 تا 10 جرم خورشیدی به مرحله نهایی تکاملشون برسن. این ستاره ها پتانسیل میزبانی از همجوشی کربن در مقیاس کامل رو ندارن. بنابراین اساساً هستشون همجوشی کربن اکسیژن متراکمه. یک ستاره کتوله سفید نمیتونه جرمی بیشتر از 1.4 جرم خورشید داشته باشه. اگه جرم کتوله سفید از این حد بیشتر بشه، در خودش فرو میریزه و یک ستاره نوترونی شکل میگیره. این حد جرم به حد چاندراشکر معروفه که به افتخار فیزیکدان هندی که اونو با ترکیب ایده های مکانیک آماری و نظریه نسبیت به دست آورد نامگذاری کردن. اگر کتوله سفید تنها باشه، در نهایت برای تریلیون ها سال تابش میکنه و تبدیل به یک کتوله سیاه میشه. از اونجایی که مقیاس زمانی مورد نیاز برای تشکیل یک کتوله سیاه از سن خود جهان بیشتره، پس ما تا حالا هیچ کتوله سیاهی نداشتیم و ندیدیم و اینها بیشتر به شکل نظریه‌ان و پایان تکامل ستاره در نظر گرفته میشن. با این حال اگر این کتوله سفید بخشی از یک سیستم ستاره‌ای دوتایی باشه، همه چیز فرق میکنه. مثلا کتوله سفید میتونه ماده رو از ستاره همراه خودش جمع کنه. همونطور که ستاره فشرده به تدریج ماده رو جمع میکنه، شرایط برای همجوشی کربن مساعد میشه و جرم کتوله سفید بیشتر میشه. وقتی که جرم از حد چاندراشکر عبور میکنه، همجوشی هسته‌ای شروع میشه. در عرض چند ثانیه بخش قابل توجهی از ماده در کتوله سفید تحت یک واکنش فرار قرار میگیره و انرژی کافی برای متلاشی کردن ستاره در یک انفجار ابرنواختری آزاد میشه. این مکانیزم ابرنواختر نوع 1A هست. ستاره شناسان معتقد بودند که همچین چیزی در کهکشان NGC-1309 اتفاق افتاده. هابل در سالهای قبل از ماجرای این ابرنواختر بارها از این کهکشان مارپیچی عکس برداری کرده بود و ستاره شناسان تونستن منظومه ستاره‌ای که منفجر شده بود رو شناسایی کنن و فهمیدن که یک کتوله سفید داره که مواد هلیوم اطرافش رو جذب کرده و به مرگ رسیده تا به یک ستاره غنی از هلیوم یا شاید قول سرخ تبدیل بشه. این مشاهدات اولین باری بود که دانشمندان از مولد یک ابرنواختر نوع 1A تصویر برداری کردند و به نظر می رسید مشکلی با داده های هابل وجود نداره. این تصاویر نه تنها نشون می دن که مولد به نحوی از انفجار جون سالم به در برده، بلکه کتوله سفید هم به نوعی درخشان تر از قبل بود. ستاره شناسا این پدیده رو ابرنواختر نوع 1AX گذاشتن. اما چطور ممکنه همچین اتفاقی بیفته؟ یعنی چطور این ستاره از یک ابرنواختر جون سالم به در برده؟
محققانی که این رویداد رو مطالعه میکنن یک نظریه جزئی برای توضیح مشاهداتشون دارن. اونا پیشنهاد کردند که انفجار گرما هسته‌ایش اونقدر قوی نبود که کتوله سفید رو کاملا از هم جدا کنه. در عوض خیلی از مواد متلاشی شده دوباره روی ستاره جمع شدن و کتوله سفید رو به عنوان چیزی که بهش بقایای محدود میگن دوباره زنده کردن. دانشمندان انتظار دارن که با گذشت زمان ستاره به حالت اولیش برگرده. همچنین توضیحی برای درخشندگی بیشتر از قبلش هم پیدا کردن. دلیلش میتونه نور ناشی از چندین منبع باشه. یه بخشیش همون بقایای باقی مونده است. بخشیش گرمای تولید شده جدیدی هست که ستاره پیدا کرده و همچنین تجزیه رادیواکتیو موادی که در طول انفجار به فضا رفتن میتونن تمامشون دلیل این نور بیشتر از حد این ستاره باشه. اما در نوردهی این ابرنواختر یک مورد عجیب دیگه هم وجود داشت. معمولاً نور یک ابرنواختر نوع 1A از واپاشی رادیواکتیو ایزوتوپ‌های کوبالت 56 و 57 در موادی که به فضا پرتاب میشن تأمین میشه. نیمه عمر اونها به ترتیب 77 و 221 روزه، یعنی خیلی کمتر از یک سال. پس بیشتر کوبالت بعد از چند سال تجزیه میشه و نور ابرنواختر به طور قابل توجهی محو و ناپدید میشه. اما در مورد SN2012Z محو شدن نورش خیلی آهسته داره اتفاق میفته. پس اگر واپاشی رادیواکتیو منبع اصلی نور زیاد ستاره باشه، ستاره شناسا معتقدن که ممکنه کوبالت عنصر شیمیایی این واپاشی نباشه. در عوض باید یک ایزوتوپ متفاوت با نیمه عمر طولانی تر پشت این درخشش تقویت شده وجود داشته باشه. احتمال میدن آهن 55 با نیمه عمر 2.7 سال باشه. درست مثل هر اکتشاف علمی خوب دیگه ای، این کشف هم سوالات مهمی رو به وجود آورده. مهمترین موضوع اینه که چه چیزی باعث میشه یک ابرنواختر اتفاق بیفته ولی اینطوری شکست بخوره تا به یک ابرنواختر نوع 1AX تبدیل بشه و چه چیزی باعث موفقیت یک ابرنواختر به عنوان نوع 1A میشه. حتی دانشمندا دنبال جواب این سوالن که چه تعداد ابرنواختر میتونن مثل این ستاره عجیب ظاهر بشن. پاسخ به این سوالات دریچه‌های جدیدی رو در علم ستاره شناسی و فیزیک باز کرده. به همین خاطر ستاره شناسا فعالیت یکی از بزرگترین ستاره های شناخته شده توی کهکشانمون، یعنی VY Canis Majoris رو زیر نظر گرفتن. این ستاره غول‌پیکر در حال مرگه. قبلا دانشمندا میگفتن که این ستاره به یک ابرنواختر تبدیل میشه، ولی داده های جدیدتر نشون میدن که در مقیاس با محاسباتی که اگر ابرقول های سرخ به این شکل منفجر بشن انتظار میرفت، کمبود قابل توجهی از ابرنواخترها وجود داره. بنابراین نظریه فعلی اینه که احتمال مرگ این ستاره ها به شکل یک سیاه‌چاله بیشتره که مشاهده مستقیمش هم خیلی سخت‌تر از ابرنواخترها میشه. ستاره شناسا با استفاده از تلسکوپ های قدرتمند زمینی در حال تجزیه و تحلیل جو VY Canis Majoris هن تا مدلی از نحوه مرگش رو شبیه سازی کنن. درک تکامل ستارگان برای مطالعه نجوم کهکشانی و فراکهکشانی حیاتیه و این مطالعات بر روی ابرنواخترها بدون شک به نتایج هیجان انگیزی هم منجر میشه. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. به امید دیدار در ویدیوی بعد.